عزیز، این است گزارش رادیویی راجع به مراسم روز زبان فارسی در دهلی نو. شنوندگان عزیز، اینک توجهتان را جلب می‌نماییم به یک گزارش رادیویی درباره برگزاری مراسم جشنگیری روز زبان فارسی در دهلی نو. تهیه و تنظیم کننده محمد ولی الله ولی. شنوندگان عزیز، چنان که شما مستحضر هستید که دولت جمهوری اسلامی ایران زادروز محمد حسین شهریار، یک شاعر معروف ادبیات فارسی را امسال به عنوان روز فارسی اعلام نموده. چون روز زبان فارسی نه تنها در ایران بلکه نیز در کشورهای دیگر دوستدار زبان و ادبیات فارسی جشن گرفته شده، باید به اطلاعتان برسانیم که مراسمی به کوشش مؤسسه مطالعات فارسی و خانه فرهنگ جمهوری اسلامی ایران در دهلی نو برای جشن گرفتن روز زبان فارسی در تاریخ 26 سپتامبر 2020 میلادی در تالار دوم مجتمع کاملا دیوی واقع در مرکز بین المللی هند در دهلی نو برگزار شد. در آن تعداد وافر شیفتگان زبان و ادبیات فارسی به علاوه شخصیات برجسته مانند عالی جناب فرید مامونزئی، سفیر جمهوری اسلامی افغانستان در هند، دکتر محمد علی ربانی، رایزن فرهنگی در خانه فرهنگ جمهوری اسلامی ایران در دهلی نو، آقای دی پی سریواستوا، سفیر اسبق هند در ایران، پروفسور شریف حسین قاسمی، یک محقق برجسته زبان و ادبیات فارسی، پروفسور سید اختر حسین، رئیس مؤسسه مطالعات فارسی در هند و پروفسور اخترالواسع، یک دانشور بزرگ هند شرکت جستند. جلسه این مراسم جشنگیری روز زبان فارسی با قرائت قصیده زبان فارسی حسین خطیبی توسط خانم نیدو باشکر آغاز گردیده که قسمتی از آن به سمتان میرسد. رودکی چون از جهان بربست رخت، بار دیگر بارور شد این درخت. شاخه‌ای از نو دمید از آن گوشن، موج زن شد باز دریای سخن. بحر امواج هنر گوهر بزاد، اوستاد توس از مادر بزاد. پرتویی از روزن امید بود، در دل تاریک شب خورشید بود. باغ پربار سخن زو تازه شد، نام ایران هم بلند آوازه شد. فرخی هم بهر جست از مایت، سرو او بالی زیر سایت. عنصری پرورده دامان تو، در دبستان طفل ابجد خان تو. حافظ از بر شد به بام آسمان، نردبانش خود تو بودی ای زبان. چالش سعدی به نیروی تو بود، آب این سرچشمه از جوی تو بود. در گلستانش تو بودی باغبان، بلبلش بر شاخسارت نغمه خوان. گرگزالی در غزل شد رام او، دانه پاشیدی تو اندر دام او. عطر عطار از شمیم بوی توست، این نسیم از کوی تو و سوی توست. بر سر خوان تو مهمان تو بود، در سرنایی هم سناخان تو بود. خیمه زد خیام هم بر بام تو، بود جامی نیست مست از جام تو. سپس آقای دی پی سریواستوا، سفیر اسبق هند در ایران، نطق گشایشی این جلسه را ایراد نمود. او در سخنرانیش مقبولیت و اهمیت زبان و ادبیات فارسی را تحت فشار گذاشته و گفت که زبان فارسی از سانسکریت زبان باستانی هند ریشه گرفته و کتاب‌های فراوان ادبیات سانسکریت به فارسی ترجمه شده. او افزود آنچه که مربوط به پنچتنترا، یک کتاب معروف سانسکریت است، نسخه اصلی زبان سانسکریت این کتاب اکنون وجود ندارد. ترجمه فارسی این اثر معروف ویشنو شرما وجود دارد و این جالب توجه است که این کتاب از فارسی به سانسکریت برگردانده شده است. سپس پروفسور سید اختر حسین، رئیس مؤسسه مطالعات فارسی در هند، طی سخنرانیش گفت که زبان فارسی بر روحمان تاثیر می‌گذارد
و یک دیگرگونی را در زندگی ما به وجود می آورد. او نقش زبان فارسی در سرشاری زبانهای دیگر هند را تحت فشار گذاشته و گفت که کلمات زبان عربی به وسیله زبان فارسی شامل زبانهای دیگر هند شده. او گفت که اگر کسی می خواهد که حتی اشعار اردو غالب و اقبال را مورد مطالعه قرار بدهد، برای او لازم است که به خاطر تفهیم آن فارسی را یاد بگیرد. او اظهار داشت که ایران نه تنها دارای مخزن ادبیات فارسی است بلکه هند نیز دارای ذخایر پرارزشی زبان و ادبیات فارسی می باشد که بنا به آن فرهنگ خود را جشن می گیرد. helps us to celebrate the language. I know that we have English also as the language of the subcontinent, where the South and the East connect through the medium of English. سپس عالی جناب فرید مامونزایی سفیر جمهوری اسلامی افغانستان در دهلی نو که مهمان خصوصی در این جلسه بود، طی سخنرانیش بر اهمیت زبان فارسی از این قرار تاکید وارد آورد. فارسی باید در یکی از زبان‌های کلاسیک منطقه و زبان علم و در فرهنگ مشترک ما میباشد در خدمت قرار دارم. زبان فارسی یا دری زبان تاریخ، هویت و فرهنگ حوزه بزرگ تمدنی ماست که از ترکستان چین تا فارس و تا شبای قاره هند، قفقاز، بغداد و بحرین را در بر داشت. زبان فارسی یا فارسی دری یکی از شاخصهای زبان هندو اروپایی و یکی از کهنه‌ترین زبانهای جهان است که ریشه‌های آن به زبان اوستایی میرسد و تا امروز در کشور افغانستان، تاجیکستان و ایران زبان رسمی بوده و در سراسر جهان گوینده دارد. شواهد تاریخی نشان میدهد که زبان فارسی بیشتر از 2000 سال قدامت داشته و فاصله آن اطراف به فرارود خراسان یا دریای عموی امروزی بوده و شامل شهرهای بلخ، تخار، سمرقند، بخارا، غزنه، هرات، بغلان، نیشاپور، بادغیس و سیستان میگردید که با گذشت زمان با منطقه اطراف گسترش یافته است. چنانچه ابوعلی سینای بلخی زبان فصیح زبان خود را فارسی دری نامیده. زبان فارسی بعد از اصطلاح عرب بر سرزمین‌های خراسان و نشر دین اسلام، اعراب در پی جایگزینی زبان عربی به جای زبان فارسی دری گردید و آنکه اعراب زبانشان بر تمام کشورهای مفتوحه حاکم ساختند، اما در خراسان فرهنگ و زبان فارسی در بستر زمان پایدار باقی ماند. با وجود آنکه زبان عربی زبان دین بود، زبان فارسی به عنوان بخشی از فرهنگ جامعه ایستاد که بیانگر غنا و توانای زبان فارسی دری بود. زبان فارسی دری در دوره سامانیان بیشتر به مسابقه زبان معیاری و رسمی اقوام گرفت و به نماد مشترک و عمومی برای تمام مردم منطقه که از هر تبار بودند تبدیل شد. در این عصر نه تنها ادبیات رونق یافت بلکه آثار فراوان علمی، فلسفی، عرفانی، تاریخی و دینی به این زبان به رشته تحریف درآمد. سپس دکتر محمد علی ربانی که رایزن فرهنگی در خانه فرهنگ جمهوری اسلامی ایران در دهلی است که در راس این جلسه قرار داشته، در نطق ریاستیش این چنین گفت: آخصهای اصلی در مشاورت اجتماعی گذاشته از زبان اگر قد و قواره ملت فرهنگ رو بخواهیم به درستی بفهمید، یکی از موضوعهای مطالعاتی شده که ادبیات و زبان و شاعران سرزمین رو مطالعه کنیم. بگذاریم همه ما متفقیم در این امر که یکی از غنی‌ترین اشعار ادبی جهان ادبیات فارسی است. به تعبیر دوستان دریز فرق هم می‌کنه بیشتر که اینجاست و تبدیل شده امروز به میراث مشترک بشری. نشان از قدرت فرهنگمندان ملتی است که در سرزمین‌ها و حوزه‌های جغرافیایی متعددی نام افغانستان و تاجیکستان و سرزمین‌های دیگر پراکنده شده. خب این زبان مثل همه زبان‌های دیگه دارای ویژگی‌های خاصی است.
باید میگه که من چند تا رو کسی میخوام اشاره بکنم. خب همونطور که دوست هستیم هم اشاره کردن، زبان بعد فارسی یکی از مسئولیت‌های برتر جامعه فارسی زبان در سرزمین‌هایی که زبان فارسی سخن میگن. یعنی اگر شما زبان فارسی را از ایران، تاجیکستان، افغانستان و حتی هند حذف می‌کنید، طبیعتاً بخش مهمی از تاریخ، تمدن و فرهنگشون رو نادیده گرفتید و این شاید در خصوص بسیاری از زبان‌های دیگر ویژگی نباشه. جوامعی بودن و هستن که در دوره‌ای تاریخ زبانشون حذف شد و زبان دیگری اومد و ملت موندن و در خصوص زبان فارسی ویژگی هنگام‌تنگی با ملیت، با هویت فرهنگی و تمدنی بین زبان فارسی و ملت‌های ویژگی مهمی است. چرا که عرض کردم که یکی از مزیت‌های اصلی تاریخ و تمدن فارسی زبان فارسی و ادبیات. و نکته حائز اهمیتی دیگر این که زبان و ادبیات فارسی یک قابلیت و توانایی بالایی جهت بیان احساسات شاعرانه است. یعنی شاید در زبان اردو هم جناب استاد شاید تحقیق کنن که ویژگی وجود داره و همونطور که شما سفیر سیماستو عرض کردن شاید در زبان عربی زبان انگلیسی کمتر باشه، در زبان فارسی این قابلیت وجود داره که انسان‌ها بتوانند احساسات و حتی متن خودشون رو به ویژه با قوالب موضوع بیان کنند. نکته مهم ویژگی که واقعا در طول تاریخ زبان فارسی میشه اشاره کرد استحکام و پایداری است. شما اولین سنگرهایی که در بسیاری از ملت‌ها فتح شد زبان بود. وقتی مهاجمی وارد سرزمینی میشه اولین تغییری که اتفاق میفته تغییر زبانی است. ولی ایرانی‌ها در طول تاریخ گذشته در مقابل عرب‌ها و مغولان با بهره‌گیری از قدرت و قابلیت زبان فارسی ایستادند و با همین زبان توانستن این مهاجمین رو مغلوب بکنن، نه اینکه زبان تغییر پیدا بکنه. ولی شما می‌بینید در دوره‌ای هم عرب‌هایی که وارد سرزمین ایران شدن بعد از مدتی تبدیل شدن به عناصر فرهنگی که بزرگترین جنبش تمدنی بشری رو تحت عنوان نهضت تجربه به راه انداختن. در بغداد و جاهای مختلف تمدن اسلامی رو شروع کردن به ساختن و این زیر ساختاش متأثر از تاثیرپذیری از فرهنگ و تمدن فارسی و ایرانی بوده. سپس پروفسور اخترالواسع یک دانشور هند در این جلسه سخنرانی نموده و گفت که زبان فارسی در هند بسیار حائز اهمیت است. او ابراز کرد که زبان را نباید به هیچ مذهب نسبت داد، زیرا که زبان نیازمند هیچ مذهب نیست بلکه مذهب نیازمند زبان است. इस्लामिक स्टडीज का कोई निसाब मुकम्मल नहीं हो सकता, लेकिन मैं ये जानता हूँ कि हिंदुस्तान का फारसी जबान पर जो असर है वो सबसे बुनियादी और महवली किरदार जो है अमीर खुसरो है। दूसरी बात जो है वो ये कि हिंदुस्तान पर फारसी के असरात का जिंदा सबूत जो है वो, माफ कीजिएगा मेरी नजर में, शेरुल अजम है। एक शख्स जो कभी ईरान नहीं गया जी, लेकिन उसने ईरान जाए बगैर एक ऐसी किताब तसनीफ की जो कि ईरानियों के लिए भी चश्मकुशा है। तो बुनियादी तौर पे हमें शिबली का की शेरुल अजम को भी अपने सामने रखना चाहिए और फारसी के असरात का अंदाजा लगाने के लिए और जो गहरे असरात उसने मुरतब किए उसको जानने के लिए ये जरूरी है। इसी तरह से ये साहब का नाम लिया गया है यहाँ, सैयद सुलेमान नदवीन खय्याम पे जो कुछ लिखा है आप उससे इख्तलाफ कर सकते हैं, लेकिन आप उसे नजरअंदाज नहीं कर सकते। ये एक बुनियादी तौर पर बात है। और फारसी जबान का मेरी मादरी जबान पे जो असर है उर्दू पर वो ये है कि उसने उस रस्म खत वही इख्तियार किया जो फारसी का था। मैं एक दफा फिर आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ फारसी डे पर। और एक बात जो कहना चाहता हूँ वो ये कि याद रखिए एक बात बहुत जरूरी है और आजकल उसे समझना बहुत जरूरी है कि जबानों का कोई मजहब नहीं होता है, हर मजहब को जबानों की
اخترالواسع تأثیرات فارسی بر هند را نشان داده. شعرالعجم علامه شبلی نعمانی و عمر خیام سید سلیمان ندوی و کشف المحجوب ابوالحسن حجویری را تذکر داده و گفت که شاعران و نویسندگان فارسی هند ایرانی ها را نیز تحت تاثیر گذاشتند. بعد از اظهار نظر پروفسور اخترالواسع، پروفسور شریف حسین قاسمی، یک استاد و محقق برجسته زبان و ادبیات فارسی در هند، به حضار جلسه خطاب نموده و درباره تاثیرات فراموش نشدنی زبان فارسی بر فرهنگ و زبانهای مختلف هند این چنین اظهار نظر نمود. با آمدن ایرانی ها همراه با بهبود نزدیک به هند شروع شد. شما کتاب هایی که درباره روابط هند و عرب، به ویژه کتابی درباره همین موضوع است، استاد مرحوم سلیمان ندوی در اونجا، اون کتابی است تحقیقی، اونجا گفته شده که وقتی که ثقفی به هند آمد و سند را فتح کرد، در ارتش یک گروه از فارسی زبانان بوده و چون این ثقفی و قاسم گفتند شما برگردید از آنجا با اون گوشته شدید. بعضی عرب ها و ایرانی ها که در ارتش بودند اینجا موندند، برنگشتند و اونها کلونی داشتند در مناطق مختلف و نیست ایرانی ها به اینجا زندگی میکردن، اونا به فارسی یاد میدادن. پس ما باید هر وقت که آغاز وجود فارسی در هند حال بگوییم، سخن بگوییم، این حقیقت رو در نظر داشته باشیم. جناب آقای بزرگ نظمی درباره تأثیر زبان فارسی در زبانهای مختلف هند حرف زدن. درسته شاید زبانی بزرگ در هند باشه که متأثر به زبان فارسی نیست و درست گفتن جناب آقای رایدن فرهنگی ایران که فارسی تنها اسم زبان نیست. استادان ما تاکید میکردن که فارسی را تنها زبان یک زبان حساب نکنید، این فرهنگ، اسم فرهنگ. این جلسه با اظهار تشکر از حضار گرامی توسط خانم پرتیما شرما به پایان رسید.